امشب در 24 خبر فوری تصویب قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره ایران. 30 رأی موافق، 3 رأی ممتنع و روسیه و چین مخالف. امشب بررسی عواقب این قطعنامه. خط و نشان در تهران پیش از شروع رأیگیری در وین، خاموش کردن 2 دوربین آژانس و نصب سانتریفیوژهای پیشرفته IR6 در تأسیسات زیرزمینی نطنز. اتهام جنایت علیه بشریت علیه جمهوری اسلامی. دیدبان حقوق بشر خواستار پیگرد قضایی کسانی شده که در سال 67 در اعدام زندانیان سیاسی دست داشتند. و اعتراض بعضی مسلمانان بریتانیا بانوی بهشت را از اکران خارج کرد. وزیر بهداشت مسلمان بریتانیا توقف نمایش فیلم رو غیرقانونی خونده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. ساعت 3:30 بعد از ظهر اینجا در واشنگتن، نیمه شب در تهران و 9:30 شب در وین اتریش، جایی که شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی حدود 1 ساعت پیش سرانجام قطعنامه مربوط به برنامه هسته ایران را تصویب کرد. از بین 35 کشور عضو شورای حکام 30 کشور به قطعنامه مورد حمایت آلمان، بریتانیا، فرانسه و ایالات متحده رأی مثبت دادند. هند، لیبی و پاکستان رأی ممتنع دادند و چین و روسیه هم رأی منفی. این قطعنامه لحنی انتقادی درباره برنامه هسته ایران داره. پیش از این رأیگیری جمهوری اسلامی 2 دوربین نظارتی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو غیرفعال و درباره تصویب قطعنامه در شورای حکام هشدار داده بود. امشب این خبر فوری رو با خبرنگاران و کارشناسان برنامه مفصل بررسی می‌کنیم. فعلا همکارانم سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید و احمد صمدی از وین مقر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با ماست. با احمد صمدی شروع می‌کنم. احمد، چه می‌دونیم در مورد این قطعنامه؟ فرد خب این قطعنامه همونطور که انتظار میرفت تصویب شد، اما در خصوص این که رأی بالایی بیاره خب انتظار میرفت که طبق قطعنامه‌ای که 2 سال پیش تصویب شد اون رأی بیاره. اما اقداماتی که به نظر میاد جمهوری اسلامی ایران در روزهای گذشته انجام داد، به نظر میاد که ترغیب کرد کشورهایی رو که در دوره قبل رأی ممتنع داده بودن این بار رأی مثبت بدن. در دوره قبل دقیقاً 2 سال پیش در ژوئن سال 2020 همین تقریبا قطعنامه بود به رأی گذاشته شد. 25 رأی آورد، 7 رأی ممتنع و طبق معمول روسیه و چین رأی منفی داده بودن، اما این بار تعداد آرای مثبت 30 تا شد. خب به نظر میومد که شاید از زمانی که قطعنامه ارائه شد این انتظار میرفت که خب شاید مقامات جمهوری اسلامی ایران بخوان که این مصالحه رو شروع کنن، اما گزارشایی که آقای گروسی نشون داد نشون داد که مقامات جمهوری اسلامی ایران نمیخوان که همکاری بکنن و همچنان بر مواضع خودشون پایبند هستن. گزارشایی که خب ارائه شد، همچنین بیانیه‌هایی که کشورها ارائه کردن از جمله ایالات متحده و 3 کشور اروپایی، در این بیانیه‌ها اومده بود که مقامات جمهوری اسلامی ایران به نظر میاد که نمیخوان همکاری بکنن. اقداماتی رو که دارن انجام میدن و انجام دادن در گذشته بیانگر این هستش که نشون دهنده یک نوع عدم اعتماد هست به برنامه هسته‌ای ایران، از ذخایر اورانیومشون گرفته تا تحقیقات توسعه‌ای که دارن انجام میدن، مثلا برداشته شدن اجازه ندادن به بازرسان آژانس برای دسترسی به دوربین‌ها، اینا همه نشون میده که مقامات جمهوری اسلامی ایران نمیخوان شفاف عمل کنن. اما خب به هر حال این قطعنامه تصویب شد و بلافاصله دیدیم که مقامات جمهوری اسلامی ایران هم پیش از صدور قطعنامه و هم بعد از صدور قطعنامه رأی دادن، واکنش نشون دادن. پیش از صدور قطعنامه در حالی که به قطعنامه داشت بررسی میشد، اعلام شد که جمهوری اسلامی ایران به آژانس اطلاع داده که 2 آبشار از سانتریفیوژهای IR6 که بسیار پیشرفته هست اونا رو میخواد نصب کنه، راه اندازی کنه و از اونها بهره برداری بکنه. و خب بعد از اون هم دیدیم که نماینده ایران اومد و واکنش نشون داد. در واکنشی که نشون دادن گفتن که این قطعنامه که تصویب شد عواقبش گریبانگیر بانیان اون هست. ظاهرا دوباره تهدید کردن 3 کشور اروپایی و ایالات متحده رو و در ادامه هم گفتن که صدور این قطعنامه نه جمهوری اسلامی ایران رو ترغیب میکنه که فراتر از اون چه که انجام میداده بخواد انجام بده و نه باعث خواهد شد که جمهوری اسلامی ایران از مواضع اصولی خودش پایین بیاد. به هر حال آنچه که ما امروز در وین دیدیم و شنیدیم حاکی از این هستش که مقامات جمهوری اسلامی ایران به دنبال یک چالش جدیدی و با جامعه بین‌المللی هستند و با یکی از دیپلمات‌ها هم که صحبت می‌کردم او
خیلی متاسف بود از این قضیه که اگر بخواد جمهوری اسلامی ایران اقدامات بیشتری انجام بده باعث خواهد شد که در واقع عملاً بگیم که توافقنامه هسته‌ای یا همون برجام به طور کامل از حیز انتفاع خارج میشه. سمیرا، طبیعتاً یکی از حامیان اصلی این قطعنامه ایالات متحده آمریکا بود. میدونم که تیم کاخ سفید الان به شدت درگیر سفر به لس آنجلس هستن برای نشست کشورهای آمریکایی، ولی میدونم که مشاور امنیت ملی آمریکا قبل از سفرش در مورد برنامه هسته ایران هم کوتاه صحبت کرد. چه گفت؟ دقیقاً فرداد، آمریکا مشغول برگزاری نشست آمریکا در لس آنجلس هست، نشستی که امروز افتتاح میشه. اما آقای جک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا پیش از اینکه سوار ایرفورس وان بشه و راهی لس آنجلس بشه پای هواپیما با خبرنگاران صحبت کرد. یکی از خبرنگاران در رابطه با همین کاهش نظارت‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از برنامه هسته ایران پرسید اقدامی که ایران انجام داده و او پاسخ داد که این گزارش رو دیده و در جریان مشکلاتی که در حال حاضر ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داره هست، در جریان اختلاف نظرهای ایران با آقای گروسی، در جریان عدم پایبندی ایران به تعهدات هسته‌ایش هست. اما اشاره کرد که تمامی این اختلافات در یک سمت قرار میگیره و در سمت دیگر مسائل مربوط به مذاکرات احیای برجام در وین هست. در واقع آقای سالیوان گفت که آمریکا بر این باوره که این دو تا مسئله مجزا از هم هستند و تاکید کرد که به زعم آمریکا همچنان یک توافق روی میز هست و توافقی که تمامی مسائل فرابرجامی و غیر هسته‌ای رو کنار میگذاره، صرفاً توافقی هسته‌ای است و ایران میتونه که این توافق رو قبول بکنه یا اینکه اون رو قبول نکنه، اما عواقبش رو هم بپذیره و مسئولیتش رو قبول بکنه. این صحبتایی که آقای سالیوان انجام داد، یک سال در رابطه با ایران از او پرسیده شد. اما گذشته از جک سالیوان در وین هم ما واکنشی رو از سمت نمایندگی آمریکا در آژانس داشتیم، خانم لورا هولگیت، که او هم در رابطه با تصمیم ایران برای کاهش نظارت‌های آژانس، خاموش کردن 2 دوربین احتمالاً در نتنز و از کار انداختن اون دستگاهی که میسنجه غنای اورانیوم رو از طریق آنلاین، به اون واکنش نشون داد و گفت که تصمیمی که ایران گرفته تصمیمی تأسف‌بار هست و تصمیمی است که به شدت غیر سازنده و غیر مفید هست در مواجهه با مذاکرات وین. و باز هم نظیر بیانیه‌ای که روز گذشته با لحن ملایمی آمریکا منتشر کرد، آمریکا تاکید کرده که به دنبال هیچ گونه تنش سیاسی با ایران نیست و تنها تلاشش این هست از این قطعنامه و همه این مسائلی که در این 1-2 روز شاهد بودیم این هستش که بتونه نظارت‌ها رو در واقع نظارت‌های آژانس بر برنامه هسته ایران افزایش پیدا کنه. فردا در نهایت فقط یکی دیگه از واکنش‌ها رو بگم که دقایقی پیش من خبرش رو دیدم، نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل هم واکنششون داد به قطعنامه‌ای که در شورای حکام تصویب شد و این رو گفت که زمان این رسیده که همه جهان چهره واقعی جمهوری اسلامی ایران رو ببینند. سمیرا قرایی در روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی و احمد صمدی از مقر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین اتریش، ممنونم از هر دوی شما. همطور که همکارانم هم گفتند، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بالاخره بعد از شانه‌زنی‌ها تصویب کرد قطعنامه‌ای رو در مورد ایران. کم و بیش لحن انتقادی داره. همونطور که گفتم این روزها جمهوری اسلامی تلاش کرده جلوی تصویب قطعنامه رو بگیره، از جمله با خاموش کردن 2 دوربین آژانس و نصب سانتریفیوژهای پیشرفته IR6 در تأسیسات زیرزمینی نتنز. ایران می‌خواسته به کشورهای غربی فشار بیشتری بیاره. حالا به نظر میرسه که این فشارها تاثیر چندانی نداشته. همونطور که بهتون پیشتر هم گفتم، ایران هم واکنش نشون داده و محمد رضا غایبی، سرپرست نمایندگی دائم جمهوری اسلامی در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، گفته که ایران پاسخ مناسب خواهد داد. علی واعظ، مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران، از واشنگتن با ماست. آقای واعظ، قطعنامه به نظر میاد که کم و بیش انتقادی هست علیه ایران، ولی تا اونجا پیش نرفته که درخواست بکنه موضوع به شورای امنیت بره. درسته، این قطعنامه است که لحن نسبتاً ملایمی داره و تبعاتش هم غیر از این که در واقع به ایران این سیگنال رو بده که نهایتاً اگر این موضوع حل نشه کار به شورای امنیت خواهد رسید، در این مرحله که الان هستیم تبعات چندان زیادی برای ایران در بر نداره. اگر پاسخ ایران هم محدود باشه به اقدامی که امروز کردن، یعنی خاموش کردن 2 دوربین آژانس، اون هم شاید در همین اندازه یک اقدام سمبولیک بشه ازش قلمداد کرد. این راه اندازی یا نصب سانتریفیوژهای IR6 رو چه می‌بینید؟ این یکم به نظر فراتر از فقط خاموش کردن دوربین هاست.
بله، ولی ببینید واقعیت این هست که الان برنامه هسته ایران با پیشرفت‌هایی که در عرض تقریباً 3 سال گذشته داشته، امروز به مرز سلاح هسته‌ای از هر نقطه دیگه‌ای نزدیکتر هست و واقعیت این هست که حالا دو آبشار جدید سانتریفیوژ IR6 هم اگر که نصب بکنن مسلماً ایجاد نگرانی‌های جدیدی خواهد کرد، ولی به صورت اساسی و بنیادی یک اقدامی که بسیار در واقع بخواد به تنش‌ها دامن بزنه به گمان من از طرف غرب هم قلمداد نخواهد شد. ولی به طور کلی اقداماتی که این هفته صورت گرفته به گمان من این سیگنال رو داره به دو طرف میده که گزینه جایگزین انعطاف که باعث احیای توافق برجام خواهد شد چه خواهد بود برای هر دو طرف. یعنی شما الان رگه‌ها و شواهدی رو می‌بینید از اون تجربه‌ای که ما در سال 2005 سال نخست ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد داشتیم، حتی در گفتمان سیاسی که در ایران داره استفاده میشه، این قطعنامه رو یک قطعنامه ضد ایرانی به عنوان مثال دارن قلمداد میکنن و اینکه نهایتاً در سال 2005 هم از همینجا شروع شد بحران هستی، از قطعنامه‌های تنبیهی در آژانس نهایتاً کار به شورای امنیت رسید و به هر حال دو طرف لب مرز جنگ رسیدن و امروز هم اگر انعطاف نشون ندن نهایتاً این مسیر به همونجا منتهی خواهد شد. آقای واعظ، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که کشور مستقل نیست، یک نهاد بین‌المللی است از جمله بسیاری از کشورها مثل خود ایران و روسیه و چین و بعضی دیگر از متحدان ایران هم عضو این آژانس هستند. به هر حال ایران به کمک، به یاری، به اعتماد آژانس بیش از حتی شاید مذاکره کنندگان در برجام احتیاج داره. چرا به این سوالات اساسی آژانس به خصوص در مورد این نشت اورانیوم پاسخ روشنی نمیدن؟ ببینید گمان من در این هست که تصور ایران این است که تا زمانی که یک توافق سیاسی به دست نیاد، یعنی حالا یا برجام در سال 2015 که منجر به حل در واقع پرونده PMD یا جنبه احتمالی نظامی برنامه هسته ایران شد، یا امروز اگر که برجام مجددا احیا نشه، در عدم وجود یک توافق سیاسی یک توافق فنی با آژانس راه به جای نخواهد برد. برای اینکه اسرائیل که به هر حال به بخشی از اسناد هسته ایران دست پیدا کرده همچنان اطلاعات جدیدی رو به آژانس خواهد داد و بنابراین این یک راه بی انتها خواهد بود و ایران هیچ وقت برنامه هسته‌ایش عادی سازی نخواهد شد که تصور نادرستی نیست. منتها خب این اهمیت نشان دادن انعطاف و حل مسئله احیای برجام رو بیشتر خواهد کرد. ایران نمیتونه هم با آژانس همکاری نکنه و هم در زمینه برجام توقعات فرابرجامی داشته باشه و انتظار داشته باشه که هیچ هزینه‌ای در بر نداشته باشه این عدم همکاریش در هر دو این جنبه‌های مربوط به برنامه هست. فکر می‌کنید آخر این داستان به کجا میرسه؟ این هزینه‌ای که بهش اشاره کردید چه خواهد بود برای تهران؟ ببینید عرض کردم این اتفاقی که این هفته افتاده یا شروع اون چرخه اقدامات تقابلی هست که در سال 2005 هم شروع شد و نهایتاً یک بحران 10 ساله رو ایجاد کرد و نهایتاً منجر به از بین رفتن برجام خواهد شد و بازگشت تحریم‌های سازمان ملل و به هر حال خطر و سایه جنگ رو یک بار دیگر بر ایران خواهد انداخت و یا اینکه باعث خواهد شد که تصمیم گیران در تهران و واشنگتن بهشون یادآوری بشه که گزینه جایگزین توافق چه هست و انعطاف لازم رو نشون بدن و برجام رو در عرض چند هفته آینده احیا بکنن. واقعا در این مرحله نمیشه گفت که نتیجه این رویداد چه خواهد بود، ولی خارج از این دو سناریویی که عرض کردم خدمتتون نیست. ممنونم از شما علی واعظ، مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران از واشنگتن دی سی با ما. خبری فوری داریم از عراق. خبرگزاری رویترز از حمله پهپادی به کنسولگری آمریکا در اربیل خبر داده. این خبر رو یک منبع امنیتی در عراق هم تایید کرده. هنوز گزارشی از تلفات یا خسارات احتمالی گزارش نشده، ولی همونطور که بهتون گفتم خبرگزاری رویترز کمی پیشتر گزارش داده که یک حمله پهپادی در کنسولگری ایالات متحده آمریکا در اربیل صورت گرفته، درست همزمان با انتشار همین قطعنامه از سوی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. نمیدونیم که جزئیات این حمله چه است، چه کسی احتمالاً پشت سرش هست. خبرنگار ما در منطقه داره موضوع رو دنبال میکنه و به محضی که جزئیات بیشتری به دستمون برسه حتما شما رو هم در جریان میذاریم. خب همونطور که پیشتر گفتم، پیش از شروع تصویب قطعنامه ایران درباره تصویب اون در شورای حکام هشدار داده بود و دست به اقدامات متقابلی زده بود. کمی پیشتر هم وزیر خارجه ایران که در هند به سر میبره در مورد اقدامات احتمالی ایران در مقابل
این قطعنامه هشدار داده و گفته که اگر طرف مقابل در پی مسیر تهدید و قطعنامه باشه ما هم دست بسته باقی نخواهیم ماند. در ایالات متحده آمریکا هم کنگره آمریکا دارن این موضوع رو پیگیری میکنن. همکارم آرش علایی از داخل کنگره با ماست. آرش، میدونم که با تعدادی از سناتورها دوباره صحبت کردی، اونها چه میگن در مورد این تحولات هسته‌ای؟ ببین، در بین جمهوری خواهان که حتی یک نفر نیست که از این خبر که حالا پرونده اتمی ایران داره به سمتی میره که تقابل بیشتری بین قدرت‌های غربی و ایران رو به پیش بخواد بیاره، یا اینکه جمهوری اسلامی شروع به بداخلاقی‌هایی میکنه مثل اینکه بخواد این دوربین‌های نظارتی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو بخواد قطع بکنه. هیچ کس از جمهوری خواهان از این قضیه نه ناراحت شده و نه متعجب، حداقل اون کسی که من باهاش صحبت کردم. و از اون طرف هم دموکرات‌ها امروز هر کدوم از سناتورهای دموکرات که من نزدیک شدم، مثل سناتور تیم کین خواستم باهاش صحبت کنم یا سناتور کونز خواستم باهاش صحبت کنم، خیلی مؤدبانه از زیر پاسخ دادن به سوال راجع به ایران که تفره رفتن. با این حال من امروز با دو تن از سناتورهای جمهوری خواه در حاشیه کمیته روابط خارجه مجلس سنای آمریکا در حالی که جلسه‌ای در مورد استراتژی ایالات متحده در مورد سوریه برگزار شده بود صحبت کردم. با سناتور تاد یانگ صحبت کردم از ایالت ایندیانا در مورد برنامه اتمی ایران و با سناتور مایک راوند صحبت کردم از ایالت داکوتای جنوبی، هر دو از حزب جمهوری خواه. از آیرانز هم در مورد برنامه اتمی ایران، تحولات برنامه اتمی ایران و اخباری که اخیراً از قاچاق مواد مخدر توسط نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در مرز اردن و سوریه اتفاق افتاده، مواد مخدری مثل متامفتامین یا کپتاگان سوال کردم. به پاسخهای این دو سناتور به من گوش کنید. این اتفاق عجیب و تازه‌ای نیست. نیت جمهوری اسلامی فقط استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای نبوده. اونا مشخصاً از روز اول در مسیر تولید سلاح‌های هسته‌ای بودن و این اسرائیل رو در موقعیت خطر قرار میده. ما تمام تلاش خودمون رو کردیم تا توانایی‌های ایران برای دسترسی به سلاح اتمی محدود بشه. وقتی کابینه دولت عوض میشه باید یک سیستم یکپارچه و متداوم وجود. من در گذشته هم با برجام مخالف بودم، هنوزم مخالفم. این چیز خوبی برای رهبران ایران نیست. اگر ایران می‌خواهد از جوامع بین‌المللی منزوی شود، اگر می‌خواهند به صدمه زدن به مردم ایران ادامه دهند، مردم خشمگینی که اخیراً به دلیل فشارهای اقتصادی در مقابل رهبران ایران اعتراض کردند، خب در این صورت کار درستی انجام دادند. در عوض اگر می‌خواهند از فرصت‌ها استفاده کنند و به امنیت بلند مدت فکر کنند، باید به قوانین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی پایبند بمانند و به آژانس اجازه دسترسی به سایت‌های هسته‌ای را بدهند. آرش، احتمالاً با این قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین دست جمهوری خواه تا بازتر از گذشته هم خواهد شد برای فشار بیشتر. نکته جالب فرد این است که امروز مثلا در صحبت‌های من با سناتور تاد یانگ میشنوید که چقدر یک سناتور حالا اسمشون یانگ هست، خودش هم واقعا جوان هست، آقای تاد یانگ از ایالت ایندیانا، چقدر در مورد مسائل ایران اطلاعات داره، چقدر در موردی که الان در ایران تظاهرات اتفاق میفته، فشار اقتصادی رو مردم وجود داره و اینا نشون دهنده این هست که جمهوری خواهان آمادگی لازم رو دارن، اطلاعاتشون در مورد ایران به روز هست، منتظر موقعیت هستن تا بتونن جایی که باید فشار خودشون به جمهوری اسلامی اضافه بکنن. بنابراین همونجور که تو گفتی قطعنامه‌هایی از این دست که اسم کشورهای اروپایی رو هم پشت خودش داره و یک مقدار این انتقاد رو از جمهوری خواهان که فقط خواهان جنگ هستن و میخوان فشار فقط بیارن به ایران یا هر کشوری که دیگه‌ای که بخواد جلوش وایسه، انتقاد به جمهوری خواهان کمتر خواهد کرد از این از حداقل از طرف لیبرال هایی که در امریکا وجود دارن. غیر از اون هم باید به این مطلب اشاره بکنم که سنای آمریکا به خصوص کمیته روابط خارجه مجلس سنا در این چند هفته اخیر که روابط ایران
ایران با آژانس داره دستخوش تغییراتی میشه که ما تا حالا ندیده بودیم. فشار این کمیته یواش یواش بر دولت بایدن داره بیشتر میشه و متمرکزتر و انتقادهای جمهوری خواهان از دولت بایدن چه در قبال جمهوری اسلامی و چه در قبال متحدینش مثل بشار الاسد در سوریه افزایش پیدا میکنه. ممنونم از فرش علایی، همکارم از کنگره ایالات متحده آمریکا. خب اگر همین الان به ما پیوستید، خبر فوری رو داریم دنبال میکنیم که کمی پیشتر از وین اتریش به دست ما رسید. بالاخره بعد از شانه‌زنی‌ها در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی 30 کشور با قطعنامه پیشنهادی کشورهای اروپایی یعنی فرانسه، بریتانیا، آلمان و همینطور ایالات متحده موافقت کردند. 2 کشور روسیه و چین رأی مخالف دادن و 3 کشور دیگه هم رأی ممتنع دادن. در دقایق گذشته نخست وزیر اسرائیل هم از این قطعنامه استقبال کرده. نفتالی بنت گفته که تصویب قطعنامه شورای حکام افشای چهره واقعی ایران بوده و همینطور ادامه داده که اگر ایران به فعالیت‌های هسته‌ایش ادامه بده کشورها باید پرونده رو به شورای امنیت سازمان ملل بفرستن. همونطور که در تصویر هم می‌بینید بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین با ماست. آقای بیات، همینطور اوضاع داره پیچیده و پیچیده‌تر میشه. همزمان با این قطعنامه از تهران هم داره خبر میرسه که سانتریفیوژهای پیشرفته IR6 رو در تأسیسات زیرزمینی در نتنز دارن راه‌اندازی می‌کنن. بله، قابل پیش بینی بود. دیروز هم که من پرسیدن گفتم به احتمال قوی تهدیدی که جمهوری اسلامی خواهد کرد این خواهد بود که برنامه هسته‌ایش و برنامه غنی‌سازیش رو در واقع با شدت بیشتری پیش ببره و اینجوری هم شده. جالب بود که این قطعنامه چه اکثریت بزرگی داشت. من حدس می‌زدم 24-25 نفر 25 رای، ولی خب 30 رای آورده. جالبه که تعداد زیادی از اعضای شورای حکام با رفتار جمهوری اسلامی رغبت و توافقی ندارند. حالا جالبه همینو که اشاره کردی به تعداد قابل توجه کشورهایی که رأی مثبت دادن. اتفاقا سفیر یا نماینده دائم روسیه در اتریش که سفیر دیفکتوی در واقع روسیه در آژانس هم هست گفته که نیمی از کشورهای دنیا باهاش موافق نبودن. اشاره به تعداد قابل توجه جمعیت چین هست و البته هند و روسیه هم که یکیشون ممتنع رأی دادن و روسیه هم که مخالف بود. فارغ از این فکر می‌کنید که از اینجا به بعد الان با این پیچیده‌تر شدن اوضاع هرچند داستان به شورای امنیت داره نمیره، قدم بعدی برای غربی‌ها و برای ایران چه خواهد بود؟ به نظر من خروج آقای ترامپ از برجام اصولاً آغاز مشکل کردن اوضاع بود. به نظرم میاد که یا بخشای از جمهوری اسلامی یا شاید کلش به نحوی از این موضوع استقبال کرد، به این ترتیب که این مسیری رو پیش گرفت که دیدیم در ماه‌های یا شاید 1-2 سال اخیر که خب برنامه غنی‌سازیش رو به شدت پیش برده و الان هم می‌بینیم که بلاواسطه شفافیت رو دوباره کم کرده. الان غیر از اینکه سانتریفوژهای جدید نصب میکنه، دو آبشار سانتریفوژهای نسل 6 امکان کنترل هم در 2 جای مهم از بین میبره و آنجا جایی هستند که در مورد در واقع توی خط تولید در مورد اندازه اورانیوم غنی شده و درجه غنا رسیدگی میشه. خب به نظر من این مشکل پیش بینی بکنی کار به کجا خواهد کشید. اما نظر به رفتاری که جمهوری اسلامی در پیش گرفته، اینکه غنی‌سازی را به عنوان یک وسیله فشار و تهدید ازش استفاده میکنه، به طور مشخص غنی‌سازی 60% در واقع معنیش اینه که ما میتوانیم اگر بخوایم بمب بسازیم. برای غربی ها امکانات زیادی باقی نمانده، چون نمیخوان جنگ بکنن، امکانات زیادی ندارن و خب طبیعتاً متوسل میشن به این قطعنامه شورای حکام و این به نظر من خود قطعنامه شورای حکام شدت نداره، نه اولتیماتومی تو اتمام حجتی توشه، در واقع یک توصیه شدیده. حالا باید جمهوری اسلامی چگونه عمل می‌کند؟ به نظر من اگر غربی ها، اگر ایالات متحده شاید نه چون خودش جزء برجام نیست، اما بقیه کشورهای اروپایی که جزء برجامن، اینا اگر بخواهند فشار به جمهوری اسلامی
به کار ببندن میتونن از طریق برجام و طریق مکانیزم ماشه استفاده بکنن. میدانیم که اینا این امکان رو دارن، هر کدوم از این کشورها به تنهایی این امکان رو داره که از طریق برجام موضوع رو ببره به شورای امنیت و در اون صورت یه وتوی چین و روسیه هم نقشی بازی نمیکنه. یعنی به احتمال قوی، شاید هم با قطعیت، قصد غربی ها الان این نیست که از طریق شورای حکام موضوع رو به شورای امنیت ببرن، زیرا با مشکلات وتو برمیخوره، اما از طریق برجام و این مکانیزم ماشه در هر حال وضعیت رو مشکل خواهد کرد. بله، تو خود همین شورای حکام هم که حالا چین و روسیه اونجا قدرت وتو ندارن، رأی مخالف دادن. میشه حدس زد که اگر به شورای امنیت هم بره چه میشه. ممنونم از شما بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین اتریش با ما. خواهش میکنم. خب داریم دو خبر فوری رو دنبال می‌کنیم، بحث قطعنامه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در مورد ایران و یک خبر فوری دیگه که کم پیشتر هم بهتون گفتم، خبرگزاری رویترز از حمله پهپادی به کنسولگری آمریکا در اربیل عراق خبر داده. این خبر رو یک منبع امنیتی در عراق هم تایید کرده. هنوز گزارشی از تلفات یا خسارات عمده گزارش نشده. آنچه که می‌بینید تصاویری هستش که کمی بیشتر تعدادی از خبرگزاری‌های عراقی از جمله روداب منتشر کردن. همونطور که می‌بینید تعدادی از خودروها خراب شدن. مشخص نیستش که موج انفجار تا چه اندازه بزرگ بوده. داریم خبر رو دنبال می‌کنیم. همونطور که بهتون گفتم انفجاری در اربیل عراق صورت گرفته. به نظر حمله پهپادی بوده. همکارم ترسکه صادقی از خود اربیل با ماست با جزئیات بیشتر. ترسکه. فرداد، هنوز گزارش‌ها تکمیل نشده به طور کل، اما خب چیزی که اینجا دقایقی پیش در موردش صحبت شد این که چندین راکت اصابت کرده بود به اربیل، مرکز اقلیم کردستان. اما دقایقی پیش سازمان ضد تروریسم اقلیم کردستان یک بیانیه بسیار کوتاه منتشر کرد، تایید کرده که ساعت 9:35 به وقت محلی یک پهپاد انتحاری مسیر پیرمام رو هدف قرار داده و باعث شده که خسارت ببینن اتومبیل شهروندان، غیر نظامیان و 3 نفر تاکنون زخمی شده. وزارت بهداشت اقلیم کردستان تایید کرده بود که به خاطر اینکه بیم این میرفت مسیر بسیار پرتردد هستش، افراد بیشتری زخمی شده باشن، 6 آمبولانس فرستادن. اما چیزی که فعلا سازمان ضد تروریسم اقلیم کردستان تایید کرده 3 شهروند زخمی شدن. این اولین باری نیست که خب این از این دست حملات به اقلیم کردستان داره صورت میگیره. چیزی که هست، مسیری که این بار هدف قرار گرفته شده، جایی که در اربیل هدف قرار گرفته شده از مکانهای قبلی متفاوته و اینطور رسانه ها دارن در موردش صحبت میکنن که یک جایی که مسیر تردد شهروندان هستش هدف قرار گرفته، یک جاده بسیار شلوغ که البته 3 تا سفارت تا 4 تا کنسولگری بسیار مهم اونجا هستن. کنسولگری آمریکا، امارات متحده عربی، آلمان و روسیه در این اطراف هستن. جدا از اینکه یک سری از شبکه‌های محلی، شبکه‌های تلویزیونی محلی هم در اونجا قرار گرفتن، باعث شده که شهروندان نگران بشن. دوباره از فوریه گذشته تا حالا چندین بار حمله موشکی سپاه پاسداران به اربیل صورت گرفت و بعد از اون گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی پالایشگاه‌های نفت رو هدف قرار دادن. انتظار میره این حملات بیشتر بشه با توجه به اینکه 8 ماه از تشکیل دولت از انتخابات عراق گذشته و هنوز اختلافات بسیار زیادی وجود داره. هنوز نتونستن جریان‌ها دولت تشکیل بدن و به خاطر اینکه اقلیم کردستان و خصوصا حزب دموکرات کردستان عراق در جبهه صدر و سنی‌ها قرار گرفته، دیدگاه‌های اونها بارها گفتن متفاوت هستش برای تشکیل دولت آینده با جمهوری اسلامی. اینطور پیش بینی میشه که این حملات بیشتر هم بشه و اینطور که دارم پیگیری میکنم ناظران در اقلیم کردستان باز هم گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی رو مسئول این حمله میدونن. من شبکه‌های اجتماعی وابسته به این گروه‌ها، صابرین نیوز و هشت شعبی رو هم پیگیری کردم و اونها هم استقبال کردن از این حمله. ممنونم از تو ترسکه صادقی در مورد حمله‌ای که حدوداً 1.5 ساعت پیش در نزدیکی کنسولگری آمریکا در اربیل این شهر رو به لرزه درآورد. ممنونم از تو. دیدبان حقوق بشر در متنی که به تازگی منتشر کرده میگه اعدام‌های گروهی هزاران زندانی سیاسی توسط جمهوری اسلامی در سال 67 باید به عنوان جنایت علیه بشریت تحت بررسی قرار بگیره. این سازمان همچنین
خواستار تحقیق از مقامات متهم و پیگرد قضایی اونها شده. دیدبان حقوق بشر میگه مقامات ایران در اون زمان بین 2800 تا 5000 زندانی رو حداقل در 32 شهر اعدام کردند. در ماه‌های گذشته محاکمه حمید نوری در سوئد که متهم به همدستی در کشتار زندانیان سیاسی در سال 67 بود خبرساز شد. حسین رئیسی وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کالتون کانادا از تورنتو با ما. آقای رئیسی، چنین درخواستی چقدر میتونه و جنبه عملی پیدا کنه و اگر جنبه عملی پیدا کنه کدام مقام قضایی هست که محدوده قضایی برای بررسیش رو داره؟ با توجه به این که این موضوعی است که رخ داده و هیچ پاسخ منطقی حقوقی در داخل ایران برای خانواده‌های قربانیان داده نشده و پرونده‌ای کاملا باز هست، همچنان این امکان فراهم هست که از نظر بیرون‌المللی به این موضوع به حال کم یا زیاد رسیدگی بشه. نحوه رسیدگی به حال تابع موضوعات متعددی است، از جمله شرایط صلاحیت بیرون‌المللی که در پرونده حمید نوری هم می‌بینیم داره اعمال میشه. این صلاحیت جهانی میتونه کمک کنه تا در حقیقت این پرونده‌ای که در ایران رخ داده و کماکان باز هست و نظام قضایی ایران اون پاسخ منطقی نمیده و همچنان به عنوان یک زخم بسیار عمیق در پیکره هم سیاسی هم اجتماعی هم در واقع نظام قضایی ایران وجود داره، به هر حال یک روزی رسیدگی بشه بهش و همین گزارش هم در این تاکید میکنه که امکان رسیدگی به نوعی با توجه به صلاحیت جهانی، صلاحیت بین‌المللی به این گونه پرونده ها وجود داره. این مورد آقای حمید نوری مورد استثنایی بود که یک نفر از کسانی که متهم بود به خارج از کشور اومد و موفق شدن که بازداشتش بکنن و محاکمش بکنن. اگر در سطح حکومتی بخوان ایران رو در یک دادگاه بین‌المللی محاکمه بکنن، چقدر به نظرتون امکان عملی داره؟ به باور من این موضوع از بحث حکومتی چندان موفقیت آمیز نیست، برای اینکه حکومت یک پارچه در مقابل این موضوع قرار گرفته، اما همزمان با محکومیت هر یک تن از کسانی که در این اتفاق در این جنایت دخالت داشتن، حکومت هم در واقع دو حالت داره. یا حکومت باید بیاد خودش دادخواهی را تسهیل کنه که نمی‌کنه تا الان هم نکرده، یا اینکه خود به خود حکومت هم محکوم میشه، چون حکومت ادعا داره که من قانون اجرا کردم، در حالی که مطابق قوانین حاکم در زمان این اتفاق، قوانین دادرسی، قوانین جزایی که در زمان همین اتفاق در سال 67 وجود داشته، قوانین داخلی رعایت نشده، قانون اساسی ایران رعایت نشده، قانون اندازه‌گیری کیفری و قانون مجازات اسلامی هم حتی رعایت نشده، تشریفات دادرسی رعایت نشده. تمام اینها دلالت میکنه بر اینکه یک خطاهای فراقانونی، فراقضایی اتفاق افتاده. بنابراین هر محکومیت هر یک از عوامل به محکومیت حکومت هم منجر میشه و به محکومیت نظام قضایی هم منجر میشه. اما به این معنی که نظام قضایی بخواد یا نظام حکومتی بخواد خودش در مشخص مورد محکومیت قرار بگیره، صرفاً از حیث حقوقی ممکن هست، نه از نظر کیفری به این ترتیب که بیاد در واقع در یک نظام رسیدگی اون رو مجبور کنن به جبران خسارت. ممنون از شما حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه از تورنتو کانادا با ما. همزمان همین لحظه در نیویورک هم جلسه ویژه شورای امنیت سازمان ملل متحد در جریان هست در مورد بحران اوکراین. اجازه بدید بخشی از این جلسه رو بشنویم. واقع تروریسم جهانی هست بتونن متحدانه عمل بکنن، مخصوصا آن جایی که لازمه که در مقابل شبکه‌های مالی و همچنین چارچوبه‌های ایدئولوژی که اینها وجود داره بتونیم با هم همکاری بکنیم. و در نهایت ما بسیار خوشبین هستیم بر این که یونیتاد بتونه حکم خودش که در اینجا وجود داره به بهترین شیوه انجام بده. ممنونم از شما و من از چاد خواهش میکنم که نماینده چین خواهش میکنم که شروع بکنن. Evidence collection is an important basis for pursuing accountability for ISIL's terrorist acts. China supports UNITAD in assisting Iraqi government with evidence gathering.
We welcome the overall progress made in the team's work, especially the notable progress in the investigation of the use of chemical and biological weapons and terrorist financing, which would provide. خب تصاویر زنده رو می‌بینید از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. جلسه ویژه شورای امنیت هستش. نماینده چین داره صحبت می‌کنه. کمی پیش از اون نماینده دائم غنا که عضو موقت شورای امنیت سازمان ملل هست داشت صحبت می‌کرد در مورد بحران اوکراین. این جلسه رو همکاران من هم دارن دنبال می‌کنن. اگر نکته قابل توجهی ازش بیرون بیاد حتما شما رو هم در جریان قرار میدیم. گروه سینماهای زنجیره‌ای سینما ورد بریتانیا به بهانه حفاظت و ایمنی کارکنانش نمایش فیلم بانوی بهشت رو متوقف کرده. قبلا عده‌ای از مسلمانان ساکن بریتانیا در مقابل یکی از شعب این سینما دست به تجمع اعتراضی زده بودند. بانوی بهشت فیلمی در مورد فاطمه دختر محمد پیامبر اسلام از طرف بعضی کشورهای اسلامی مثل ایران، پاکستان و مصر کفرآمیز خوانده شده و نمایشش ممنوع شده. She was very special. Daughter to the Prophet Muhammad. My time is near. My lovely Fatima, you will face many trials. You're gonna let a woman tell us what to do? We'll burn her out! Her legacy lives on. وزیر بهداشت بریتانیا که خودش مسلمانه نسبت به این اعتراضات واکنش نشون داده. ساجد جاوید گفته هیچ قانونی درباره توهین به مقدسات در بریتانیا وجود نداره. همکارم آرام بلندپز از لندن مقابل یکی از همین سینماها با ماست. آرام، داستان اصلا از کجا شروع شد؟ داستان این فیلم چیه که اینقدر سر و صدا کرده؟ دادین نخستین باریه که در تاریخ سینمای جهان یک فیلم میپردازه به داستان زندگی تنها دختر پیامبر اسلام فاطمه. این فیلم داستان زندگی او در حین حیات حضرت محمد و پس از حیات او رو روایت میکنه. البته اون چیزی که ما میدونیم این هستش که هیچ شخصیتی، هیچ چهره‌ای منتسب به فاطمه در این فیلم نشون داده نشده. کارگردان این فیلم الی کینگ اولین فیلمش هستش که بیرون داده، اما کسی که نویسنده این اثر هستش یاسر الحبیب، یک فرد کویتی هستش که در اصل ریاست خدام المهدی سازمانی هستش که در لندن هست رو بر عهده داره. یک فرد شیعه 12 امامی هستش که خب این رو نوشته و مسجد بولتون که در اصل یک مرکزی هست از مساجدی که در لندن کار میکنن گفته که این فیلم بسیار کفرآمیز هستش. یعنی تولید کنندش همونطوری که میگی به نظر میاد خودش مسلمان هست. اینطوری نبوده که ظاهرا فیلم مثلا ضد اسلام باشه. در واقع در مورد روایتی که دارن در مورد دختر پیامبر میکنن این افراد انتقاد دارن، درسته؟ اونجور که من طبق این چیزهایی که دیدم در مقالات از جانب سازمان‌های مختلف اومده بیرون، فکر می‌کنم بحثی که هستش بحث این هستش که بسیاری گفتن که این فیلم تفرقه افکن هستش بین مسلمانان و فکر می‌کنم این همون بحث همیشگی سنی و شیعه باشه که شاید چون در هر صورت نویسنده این اثر فردی هستش که ریاست مسجدی رو داره همینجا در باکینگهمشیر، خب این شاید به مزاج اونوری‌ها خوش نیامد. من خودم شخصا این فیلم رو ندیدم ولی فکر می‌کنم که بحث‌هایی که حولش میشه کفرآمیز بودن، تفرقه افکن بودن، حکایت از همون شکاف‌هایی داره که در هر صورت ما می‌دونیم که اسلام فرقه‌های مختلف داره. ممنونم از تو آرام بلندپز، همکارم از روبروی یکی از سینماهای سینه‌ورد در لندن. و اما اینجا در آمریکا مراکز رأیگیری همچنان در حال شمارش آرای انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای در 7 ایالتی هستند که دیروز کم و بیش حرفش رو زدیم. ترامپ در این سری از انتخابات مقدماتی با حمایت از 16 نامزد بار دیگه سعی کرده جاش رو در ساختار سیاسی آمریکا تقویت کنه. گفته شده با توجه به افزایش نرخ تورم و انتقادات وارده به عملکرد بایدن در این انتخابات اساس انتخاب رای دهنده‌ها رسیدگی به مسائل اقتصادی. آرش غفوری تحلیلگر مسائل سیاسی و پیگیر انتخابات مقدماتی اینجا در آمریکا پیش ماست. آقای غفوری چه گذشت در این 24 ساعت گذشته؟ ببین اتفاق خیلی قابل مثلا ملاحظه‌ای که برخلاف معمول باشه نیفتاده. ما می‌دونیم تو کالیفرنیا چه کسایی می‌خواستن ببرن هم توی انتخابات سنا
آقای الکس پدیا، در انتخاب فرمانداری آقای نیوسام، در انتخاباتی که اون دیستریکت‌های مهمی که هست، چون مثلا توی کالیفرنیا ما میدونیم سمت چپ هر چقدر به سمت آب میریم دموکرات هستن، بیشتر دموکرات رای میارن. سمت راست مثلا تو مرز ایالت‌های دیگه مثلا بالا اورگان، نوادا، پایین آریزونا، اینجا بیشتر ریپابلیکن رای میارن. جمهوری این بارها با هم گفتیم پشت صحنه با هم میگه که نگو ریپابلیکن. آره جمهوری خواه رای میارن. این اتفاق افتاد. آقای ترامپ کاندیداش توی مونتانا که قبلا یه دیستریکت بود الان 2 تا دیستریکت شده، آقای رایان زین که توی دیستریکت 1 فکر می‌کنم و رازندل دیستریکت 2، هر دو تا آقای ترامپ این درست کرده بود برنده شدن. آقای توی مقدماتی جمهوری خواهان آقای چاک گراسلی سناتور آیووا، آقای تام تیون در ساوت داکوتا. ولی نکته جالب تو نیوجرسی داریم آقای باب منندز. خب شاید خیلی از ایرانی‌ها بشناسن به خاطر صحبت‌هایی که میکنه و علیه سیاست‌های رسمی جمهوری اسلامی خیلی حرف میزنه. بله. ایشون یکی از سناتورهای برجسته یعنی سطح بالا هست، رئیس کمیته روابط خارجی مجلس سنا. ایشون پسرش در دیستریکت 8 دیستریکت خیلی از لحاظ شکلی هم عجق وجقه به قول معروف توی نیوجرسی. البته تمام این شهرستان‌های دیستریکت هایی که هست عجق وجق هستن به خاطر اینکه میخوان رأی خودشون رو بیارن یا دموکرات‌های جمهوری خواه یه موقع یه خط مثلا عجیب غریبی کشیده شده از یه شهرستان به بله از این ور میرن اون ور از بالا میان پایین. از این کار زیاد میکنه. چیز عجیب تا به حال برات چی بوده؟ میدونم یکم شاید زود هنگام باشه اما جایی بوده که تعجب بکنی که فکر نمی‌کردم مثلا چنین نامزدی توفیق داشته باشه؟ چیز عجیب برام این بوده که دموکرات‌ها بخش‌هایی از پروگرسیوها توی دعوایی که با دموکرات‌های استابلیشمنت دارن یه جایی موفقن اما یه جایی نتونستن اهمیتی رو که مثلا سالهای قبل داشته باشن بیارن. توی همین انتخابات خانم بس توی کرن بس توی انتخابات شهرداری لس آنجلس انتخابات به رقیبی الان عقب هست. حالا همه رأی‌ها رو که نشدن فکر کنم 40-50% که تا شما 2 ماه پیش 3 ماه پیش خانم بس حدود 60-67% 65% رأی داشت، فکر می‌کردم برنده میشه. بله. اما رقیبش یه بیزنسمن با توجه به انتقاد به کرایم جرم جنایت توی لس آنجلس الان اون رأی بالاتری داره. خب اینجور چیزا اتفاقاتی که میفته ولی خب هنوز به قول شما زوده، خیلی فرصت زیاده. کار داریم باهات. ممنونم. آرش غفوری هم دوستم و کارشناس مسائل سیاسی آمریکا اینجا در استودیو با ما. سپاسگزارم چون حرف کالیفرنیا لس آنجلس رو زدی. تصاویر زنده از کالیفرنیا نداریم ولی میتونیم برنامه رو با تصاویر زنده از سان فرانسیسکو به پایان ببریم تا فردا و برنامه دیگه. خداحافظ.